وقتی که جنگ بشود خانه‌های گرم ویران می شود. مردم آواره می شوند، درختان سرسبز می سوزند و می سوزانند. جنگ که بشود مردان و زنان می میرند، کودکان با لبخند در خون خود می غلطند. جنگ که بشود چه ترسی به جان مردم می افتد. ترس مادرها برای جگرگوشه هاشان که تازه به ثمر رسیدند، ترس جوانی که نمیداند برای چه می جنگد. آری، نمیداند برای چه هدفی قرار است بمیرد. جنگ که بشود تو خواهی ترسید، چرا که با چهره کریه جنگ رو در رو خواهی شد. و مرگ را تازه خواهی فهمید، گرسنگی را و قحطی را. جنگ که تمام شود اگر بازمانده از جنگ باشی، مرده متحرکی خواهی بود که دیگر نه شاد است و نه میخندد. سرگردان در میان انبوه ویرانی ها به دنبال خاطراتت پرسه میزنی و نمیدانی که دیگر تکرار نخواهد شد، نه آن خاطرات نه آن آدم ها که بهانه شادیت بودند. جنگ ویران می کند، نابود می کند، به قتل می رساند، خون می ریزد. جنگ آه دارد، ترس دارد، زجر و مرثیه دارد، بهشت زهرا دارد. جنگ ناامن تر می کند، وابسته تر می کند، ضعیف تر می کند. نه استقلال دارد نه آزادی. تو فقط آزادی تا آوار ویرانه های آشیانت را به دنبال پیکر بیگناه عزیزانت جستجو کنی، زار بزنی و روحت را تا ابد در آن ویرانی دفن کنی.